سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا هستید حالتون خوب باشه. ممنون از اینکه کانال سویل تراول رو دنبال میکنید. ویدیو امروز ما مربوط به یکی دیگه از بازارچه‌های قدیمی تهران هستش به نام بازارچه لاله که با دیدن این ویدیو بهتر با این مرکز آشنا میشید. از دیدن این ویدیو لذت ببرید.
نه بیرون اینجا بگیم قبل سیگار بدیم جایی که یه چیز ایجاد میخوای منو میمام دو پاییم تا از قبل بگیم خب منم از اون پیاده‌رانیشو می‌خریدم دوست داری؟ آقا ارزا پاشا قصه قشنگه خب فردا چیز بده